درود دوستان، خوش اومدید به کانال نوالیسم مدرن که درش به تشریح دانش و معرفت جادوگران و بینندگان شمن مکزیک بر اساس آموزه های دون خوان ماتوس و دون کارلوس کاستاندا میپردازیم. بچه ها، قصد دارم که مقوله پیوندگاه رو به فرجام ببرم و توی این ویدیو دیگه مباحث و مطالب مرتبط به نقطه تجمع یا پیوندگاه رو جمع‌بندی میکنم. شما توی کتاب ملاقات با ناوال ببینید که کارلوس کاستاندا میگه ما پیوندگاه نداریم، ما پیوندگاه هستیم. با توجه به مطالبی که توی ویدیوهای قبل در ارتباط با پیوندگاه خدمتون ارائه کردیم روشن میشه این قضیه دیگه. تازه میفهمیم کارلوس چی میگه. خیلی عجیبه. ما پیوندگاه هستیم که داری جهان رو ادراک و مشاهده میکنه. گفتیم دیگه با توجه به موضعی که اتخاذ میکنه بر پیله انرژی، حالا برونش یا درونش، این پیوندگاه ما کیهان رو داره ادراک و مشاهده میکنه. بیراه نیست که بگیم بچه ها طبق آنچه که اهل تصوف میگن ما خود کیهان هستیم. اصلا بگه پیله تخم مرغی انرژی ما چیه؟ در دریای فیوزات کیهانی شناوره. یه نقطه پیوندگاه هم روشه. حالا این پیوندگاه رو به اعماق کیهان جابجا کن یا به درونی ترین نقطه پیله انرژی جابجا کن، میشه یک نقطه ای از کیهان دیگه. یعنی چی؟ یعنی تو با انتقال نقطه تجمعت به یک موضع کیهانی به هوش متناظر متصل میشی و ادراک نظیر رو تجربه میکنی. در واقع ما به عنوان یک پیله انرژی پتانسیل جابجایی پیوندگاه به هر موضع این کیهان رو داریم دیگه. از نظر هندسی هم بخوای این پیله تخم مرغی رو محاط کنی در این دریای فیوزات، این تارعنکبوت جهانی، خیلی راحت میتونی متوجه شی. وقتی من پیوندگاه همو به جایی منتقل میکنم، من متناظر با اون جهان رو درک و تجربه میکنم. یعنی از اون موضع کیهان دارم به کیهان نگاه میکنم. در واقع کیهان بدین ترتیب از طریق من داره از خودش آگاه میشه. همین الان هم کیهان از طریق ما انسان ها، از طریق تک تک این موجودات سنشنت داره از خودش آگاهی کسب میکنه. فرایندش هم قبلا گفتیم، همون سرشیرگیری یا قالب زدن دریای تراوشات اوقات، که حالا هدف نهایی هم مواجهه با خود بیکرانگی دیگه. لحظه‌ای که این آگاهی ارتقا یافته رو باید به مبدأ هستی بخش خودش که خود کیهانه باز پس بدیم. آنها ساحران و بینندگان کهن ازش تحت عنوان استعاره عقاب یاد میکنن. برابر این مجموعه همه ماها هستیم که کل این تارعنکبوت جهانی رو میسازیم. پس که صوفی‌ها میگن آقا جهان تویی، این بیراه نیست. تمامی کیهان در درون خودتوست. دقت می‌کنی پتانسیلش در تو هست. فقط باید تحت انضباط به جهان‌های مختلف ناشناخته دسترسی پیدا کنی. همین. یه خاصیتی هم پیوندگاه داره بچه‌ها، ما بهش میگیم خصوصیت جهتگیری پیوندگاه. اون چیزی هستش که اینفورمال بخوام بگم میشه همرنگ جماعت شدن. بچه‌ها بر اساس این خاصیت جهتگیری پیوندگاه هستش که کودک حتی اگر آموزش هم نبینه، پیوندگاهش خلاصه در موضعی نظیر پیوندگاه آموزگاران خودش، والدین خودش و هم نوعان خودش فیکس میشه. خیلی چیز عجیبی ها. اما چطور این اتفاق میافته؟ این نکته رو بینندگان کهن بر اساس فرایند سرشیرگیری میان توضیح میدن. بینندگان کهن کشف کردند که پیوندگاه هر پیله انرژی تحت تاثیر جو انرژی که قرار میگیره و پیله های انرژی که در مجاورتش قرار میگیرند جابجا میشه و در واقع جهتگیری میکنه تا در موضعی فیکس بشه. فرضاً یک جمعی که چند نفر دارن میزنن هم دیگه رو میخوشن، دعوا دارن میگیرن، شما برید انرژی خشم پراکنده میشه. شما به محض اینکه تو اون جمع قرار بگیرید، پیوندگاه تحت تاثیر نیروی برایند اون آگاهی جمعی قرار میگیره و هل داده میشه به موضع خشم، جایی که پیوندگاه اون حضاری که در حال درگیری و نزاع هستن در اون موقعیت مستقرن. اینو بهش میگن خاصیت جهتگیری پیوندگاه یا خاصیت همسویی پیوندگاه یا همراستایی پیوندگاه.
در واقع کودک به همین ترتیبه که حتی باهاش حرفم نزنی در یک جمع 4-5 نفره قرار بگیره، پدر مادر هستن، برادر، فامیل، این و اون و اصلا همونها رو تکرار میکنه. ظهور و بروزش این میشه که کودک کیر میکنه ببینه اینا چیکار دارن میکنن. آموزش ها بدین ترتیب اصلا خود به خود منتقل میشه. لزومی نداره توی جغجغه بگیری دستت کودکت رو تربیت کنی. پیوندگاهش خود به خود جایی مستقر میشه که پیوندگاه بزرگسالان مستقر، یعنی همون دقت اول. توی جمع پارتی و جشن و اینجور داستانا هم هست، اونجا انرژی شادی وجود داره، میری اون تو مثلا نیروی شادی بهت وارد میشه، وایب شادی به کالبد انرژیت منتقل میشه به واسطه همین خاصیت همراستایی پیوندگاه ها. توی مراسم عزا که یه نفر مثلا از دست دادن، همه گریه زاری، داد و بیداد و ناله و از این مسخره بازی ها هستش و همش بساط انرژی خاری هستش، شما میبینید که قرار که بگیری توی اون فضایی که آکنده از انرژی اندوه، پیوندگاه شما کلا میره تو جهان اندوه. این خاصیت جهتگیری پیوندگاهه. بینندگان از این قضیه استفاده کردن و اومدن دیدن رو به طور گروهی استارت زدن، به خصوص ساحران خطه دونکوان در عصر جدید، یعنی از نابال سباستیان به بعد. اینا گفتن حالا که پیوندگاه این خاصیت رو داره و این هم به خاطر اون نیروی برایندی هستش که فرایند سرشیرگیری اون هوش‌های گذار بر پیوندگاه شخص اعمال میکنه، خب چرا ما نیاییم از این اقتدار جمعی در راستای دیدن استفاده نکنیم؟ اینکه فرضاً یک جفت نابال قدرتمند زن و مرد دقت دیدنشون رو معطوف بکنن به چیزی و در نتیجه به پیوندگاه‌های شاگردانشون که در اونجا حضور دارن نیرو وارد بکنن که اونها رو هم به دیدن انرژی سوق بدن. توجه میکنید؟ و به همین ترتیب رویا دیدن‌های گروهی رو هم استارت زدن. همونطور که می‌بینید یک سری پایگاه‌هایی در دقت دوم داشتن، گروه ناوال می آمدن، کالبد رویاهاشون در اون ناحیه همدیگر رو ملاقات می‌کردن و به طور مشترک رویابینی می‌کردن. الان در عصر مدرن خیلی سخته 2 نفر بخوان صرفا همدیگر رو در رویا پیدا کنن که لزوما باید از دروازه 4 رویابینی عبور کرده باشن که حالا تو بحث رویابینی بهش خواهم پرداخت. خب بچه‌ها تا اینجا که زحمت کشیدید ما رو تحمل کردید، یه لطفی هم بکنید کانال نوالیسم مدرن رو سابسکرایب کنید. اگر از این دست ویدیوها خوشتون بیاد لایک و بکوبید پای این ویدیو که با اقتدارتون جون بگیره. ضمن سوالاتتون رو میتونید کامنت کنید و ویدیو هم واسه دوستاتون شیر بکنید. ممنون. بنابراین ببینید که این پیوندگاه چه خاصیت عجیبی داره. و حالا ساحران کهن چون یه خورده روی پلید هم داشتن، از این قضیه استفاده میکردن برای اینکه شاهکارهای اقتدارشون رو به نمایش بذارن، عجیب منجیب ترجیب بکنن به قول خودمون. همون چیزی که جلسه پیش در موردش صحبت کردم. ساحر وقتی که میخواد یک شاهکار قدرت رو به نمایش بذاره، فرضاً یک تکه چوب رو میخواد به مار تبدیل کنه، چیکار میکنه؟ یه توهم موضعی ایجاد میکنه دیگه. دونکوان میگه عمل دیگران رو به بیعملی خودش متصل میکنه. بر اساس تئوری پیوندگاه اتفاقی که میفته اینه: ساحر بر اساس سطح انرژی که انباشته کرده اول اون توهم موضعی رو بر خودش خلق میکنه. یعنی چی؟ یعنی پیوندگاه خودش رو میبره به جهانی که درش اون چوب یک مار نمایش داده میشه. اوکی؟ اولین حرکت ساحری برابر این مرحله اول اینه که ساحر خودشون چوب رو به شکل مار ببینه. بدین منظور ساحر با بیعملی رشته جدیدی از فیوضات درونی پیلش رو همسو میکنه. حالا مثال زدم، حالا این شعبده که خیلی معروف هست. این اتفاق با بیعملی میفته که ساحر بر اساس نیروی قصدش اون توهم رو براش ایجاد میکنه، چوب رو برای خودش تبدیل مار میکنه و بعد از اون در اساس همین خاصیت جهتگیری پیوندگاه نقطه تجمع افرادی که در اون منطقه حاضر هستند رو جابجا میکنه به جهانی که پیوندگاه خودش متناظراً قرار گرفته. پیوندگاه ها جهتگیری پیدا میکنن دیگه، همسو میشن بر اساس سطح انرژی ساحر این. و اتفاقی که میفته همه هوش هایی که در اون منطقه تونال حاضر هستن
اون توهمی که ساحر ساخته رو دقیقاً میبینن. تا زمانی که انرژی ساحر اجازه بده اونها هم میبینن که بله این چوبه تبدیل به مار شده. دقت کردید؟ حتی یک درخت هم تو اون ناحیه وجود داشته باشه پیوندگاهش جابجا میشه و اون درخت هم اون چوب رو به شکل مار خواهد دید. اصطلاحاً این فرایند رو ما بهش میگیم ساحر یک توهم موضعی خلق میکنه برای هوش هایی که در دسترسش هستند یا کانوت انرژی هایی که در اون ناحیه تونال حاضرن. اوکی؟ و به این ترتیب عمل سرشیرگیری دیگران رو به بیعملی خودش وصل میکنه و اون شاهکار اقتدار رو به نمایش میذاره. آن همه شعبده خویش که میکرد اینجا، سامری پیش عصا و ید بیضا میکرد. خیلی زیبا گفته حافظ دیگه. ایز روح القدس هر باز مدد فرماید، دیگران هم بکنند آنچه مسیحا میکرد. سوال پرسیدن آیا در فیلم هم چوب مار ضبط میشه؟ ابداً چنین نیست. تمامی این ویدیوهایی که براتون در آوردن عجیب مجیب میکنن اینا همش پرت و پلاهای مجازیه، فیکه. اینو دیگه باید خودتون جواب بدید. چرا؟ چون شیشه آینه دروازه بین دو جهان ایجاد میکنه. دروازه یعنی انرژی رو میبنده، شکاف بین دو جهان. آینه میذاشتن ساحرها کف رودخونه غیر ارگانیک ظاهر میکردن. هیچ ساحری نمیتونه در مقابل یک درگاه شاهکار اقتدار رو به نمایش بذاره. هر چی که براتون نشون دادن چرت محض هستن. هیچ چنین چیزی امکان پذیر نیست. اون توهم فقط برای هوش‌هایی هستن که تو اون منطقه تونال حاضر هستن. دوربین و نمیدونم آینه و نمیدونم از این داستانا یک عدسی هم دیگه، شکاف در لایه فضا زمان ایجاد میکنن. در واقع یک حفره توی دریای فیوزات ایجاد میکنن. اون طرفش فیلتر میشه. یعنی مثلا شما فکر میکنی تو آینه نگاه میکنی تو خودتو میبینی، خیر، کی گفته خودتو تو آینه نمیبینی؟ چیزی که تو داری تو آینه میبینی یک هولوگرامه، ربطی به تو نداره. شامه‌ای از همزادته در واقع، به خاطر شکافی هستش که بین دقت اول و دوم ایجاد میکنه. بنابراین چنین چیزی اصلا امکان پذیر نیست. فقط پیوندگاه ها جابجا میشن. حالا این سوال آدمو به شک وادار میکنه آیا در دوره پست مدرن ربات‌های هوشمندی که میان سحر پست مدرن رو خلق میکنن آیا اونها میتونن چنین کاری بکنن؟ اینجاست که این سوال میشه اوپن. دیگه من در اون حدی نیستم که بخوام اظهار نظر بکنم. چرا؟ چون ربات‌های پست مدرن حوزه عملشون دقت‌های منفیه دیگه. ساحر در دقت اول عمل میکنه و شاهکار قدرتش رو به نمایش میذاره. در صورتی که ربات‌های پست مدرن مثلا طیفشون توی متاورس زندگی میکنن. اونجا بله چه بسا که یه سری چشم‌بندی‌ها و سری تردستی‌هایی بزنن، نمیدونم که از دروازه دو جهان بگذره. ولی ساحران امروزی که اصلا فکرش هم نکن. مثال دیگه همون قضیه دودک بوده که کارلوس استعمال میکنه و میگه من از دیوار عبور کردم. بعد از دون خوان میپرسه که اگر یه دوربین اونجا میذاشتم دقیقاً ثبت میکرد که فیزیک من، بدن من از دیوار عبور کرده. دون خوان میگه اصلا به اون نقطه نمیرسیده، دودک تو رو میکشته. دقت میکنه به خاطر اینکه این اقتدارها اصلا شوخی بردار نیستن. حالا بعد سر جلسه مختصی بهتون میگم این شاهکارهای اقتدار به همین راحتی نیست. از طریق اقتدار غیر شخصی، یک نیروی غیر ارگانیک، اینها می آمدن این شاهکارها رو به نمایش میذاشتن. مثل دون خوان که به توسط قدرت تاتوره تونست پرشی به ارتفاع یک درخت بکنه فرضاً. اینها بر اساس قدرت متفقها و متحدین خودشون، موکلهای خودشون میتونستن این شاهکارها رو بذارن. اگر اجرای چنین مانورهای قدرتی سطح خیلی بالایی از انرژی رو میطلبه و اون انرژی در مقابل شکافهای انرژی که مثل همین آینه، مثل شیشه، مثل عدسی و اینا ایجاد میشه بلعیده میشه، اصلا قابل بهره برداری نخواهد بود. و متفقها خیلی فازهای عجیب غریبی دارن. اگر فورسشون بکنید حتی ممکنه شما رو بکشن. ببین در صورتی که متفق باشن که اون هم باز دوباره داستان داره متفق چیه. من باید برم توی حوزه غیر ارگانیک. بگذاریم تا اینجا بماند. صوفی ها چه میگویند و چه ها از مرگ ارادی صحبت میکنند. مرگ ارادی یعنی چی؟ یعنی کوچک کردن تونال برای جابجایی پیوندگاه.
موتوا قبل ان تموتوا. دقت میکنیم. اگر بخوایم توصیف نمادین از مرگ داشته باشیم، ما جابجایی پیوندگاه رو خدمتتون عرض کردیم. جابجایی پیوندگاه از یک موضع به موضع دیگه یعنی چی؟ یعنی مرگ از جهان قبلی و تولد در جهان جدید. بنابراین تو رویاها ما بارها میمیریم و زنده میشیم. یکی از سوالات دوستان نزدیک به این قضیه بود. مرگ ارگانیسم رو اگر بخوایم یک ریفریزی ازش داشته باشیم، یعنی ته کشیدن انرژی حیات تونال که منتج به جابجایی بازگشت ناپذیر نقطه تجمع به موقعیتی جدید میشه. در واقع معادل یک رویایی است که بیداری ازش ممکن است. یعنی چی بچه‌ها؟ یعنی شما بر اساس سطح انرژی که داری، این پیوندگاهی که من رو حمل میکنه جابجا میکنی. هر چقدر که انرژی بیشتر باشه میتونی به موضع دورتری این رو جابجا کنی و به همین ترتیب یک تولد جدیدتری رو تجربه کنی، یک تولد تازه تری. اما اون من قبلی دیگه میمیره دیگه. به نوعی میشه گفت یک نوع مرگ اتفاق میفته. همونطور که ما در رویاهامون بارها مردیم و میمیریم و خواهیم مرد. منتها فرقی که مرگ ارگانیسم با این نوع مرگ ها داره اینه که مثل دیپارچر میمونه، سفر نهایی، یعنی پیوندگاه دیگه به موضع قبلی بر نمیگرده. انرژی حیات تونال فروکش میکنه و گفتیم دیگه طبق تئوری بر حسب اون انرژی که من حمل میکنه متمرکز به یک جهان میشه. اگر انرژی ته بکشه، این من یا نقطه تجمع به مواضع دیگه فرار میکنه، دیگه نمیتونه نگهش داره دیگه. حالا به کجا فرار کنه؟ مرگ همه را لمس میکند اما برای هیچ دو نفری مساوی نیست. بحثش برمیگرده نهوده اتفاقاتی که پس از مرگ برای ما میفته. هر کسی سرنوشت خودش رو داره. سالک قصد میکنه که در چارچوب انضباطش جهان پس از مرگش رو خودش بسازه، خودش انتخاب بکنه و درش سفر بکنه و پیوندگاهش رو به اون موضع دلخواه خودش که اراده کرده منتقل کنه. باز دوباره ممکنه کسی سوال بپرسه آقا واقعیت کدوم جهانه؟ این مقوله رو من توی رویابینی بیشتر بهش خواهم پرداخت، اما فعلا در این چارچوب بگم خودتون رو درگیر واقعیت و توهم و اینا نکنید. یعنی خلاصه کنم به قول خیام، چون نیست ز هر چه هست جز باد به دست، چون هست به هر چه هست نقصان و شکست، انگار که هر چه هست در عالم نیست، انگار که هر چه نیست در عالم هست. یعنی اصلا مرزی بین واقعیت و توهم دیگه برای یک سالک وجود نداره. دوتا اصلا منطبقن. یعنی چی که مثلا واقعیت چیه؟ مثلا این واقعیت صرفاً القایی پروازگره که برای ما ساخته و دقت اول ما رو فیکس کرده. یک سالک واقعیت رو اینطوری تعریف میکنه: هر آنچه را که من تجربه میکنم. تمام شد رفت. اصلا کاری هم به فلسفه های کانت و دکارت و نمیدونم هایدگر و نیچه و امثال هم نداریم توی پدیدارشناسی بیایم در یک چارچوب مرجع لخت واقعیت رو تعریف کنن. نه، اصلا کاری سالک نیست. هر آنچه که تجربه میکنم واقعی است. تمام شد رفت. اما در مورد اون نکته‌ای که گفتم توی رویابینی بهش خواهم پرداخت، یک جهان‌هایی هستن ساخته دست ماتریکسن که تو رویاهای عادی ما هم به وفور یافت میشن و از این طریق اون رویاساز اعظم، اون ماتریکس کبیر از ما انرژی میخوره. و یک سری رویاهای دیگه هم هستن که اصطلاحاً بیننده ها میگن مولد انرژی هن. انرژی جنریت میکنن. یک رویابین وقتی که در تمرکز ثانوی دیدن رو تمرین میکنه میتونه تمیز بده کدوم جهان واقعیه، کدوم جهان واقعی نیست. مابقی دیگه تا زمانی که به اون نقطه نرسیدید واقعیت و توهم یکیه و این روی کردن در واقع برخواسته از استراتژی باور بدون باور شمنان هستش که اونم به جای خودش توضیح خواهم داد. چون نیست ز هر چه هست جز باد به دست، چون هست به هر چه هست نقصان و شکست. این دو تا صغرا داره میشینه خیام. چون همه چیز موقتیه، این توهم به خاطر حس جاودانگی که پروازگر به ما القا کرده شکل گرفته و سفت شده دیگه، در صورتی که ما اصلا قرار نبوده تو این جهان فیکس بشیم. ما موقتی هستیم، موجودات میرا هستیم.
تو فرهنگ شمنی میگن اگر ما بدونیم که موجوداتی هستیم که قراره بمیریم، دیگه هیچ خطری ما رو تهدید نخواهد کرد و همه چیز سر جای درست خودش قرار خواهد گرفت. یک سالک از مرگ خودش باید به عنوان مشاور استفاده کنه. اصلا حس جاودانگی معنی نداره. دونخوان میگه شما باید حس جاودانگی رو از خودت دور کنی. وقتی که تو داری میبینی همه چیز موقتیه و چون هست به هر چه هست نقصان و شکست، چون با هر چیزی نقصانی همراهه، انگار که هر چه هست در عالم نیست. یعنی چیزی که ما به عنوان واقعیت برچسب زدیم تو بگو اصلا نیست، وجود نداره. اندار که هر چه نیست در عالم هست. یک سوالم مطرح میکنم بچه ها، فکر بکنید، جلسه بعد بهم جواب بدید. مخاطبان گرامی این ویدیو هم زحمت بکشن واسمون پاسخهاشون رو کامنت بکنن. تشکر. آیا همه جهانهای موازی در دقت دوم واقعاند یا خیر؟ خیلی ممنون که همراهمون هستین. ضمناً بچه ها حتما ویدیوهای مرتبط رو هم تماشا کنید تا مطالب نوبالیسم مدرن خوب واسهتون جا بیفته. در پایان اگه علاقه‌مند به مباحث مرتبط هستید لطفاً کانال نوبالیسم مدرن رو سابسکرایب کنید. با لایک یا دیسلایک کردن ویدیو کمک میکنید تا این دانش در دسترس منتخبین رو قرار بگیره. یادتون هم نره که پرسش‌های ارزشمند خودتون رو واسه همون کامنت کنید تا هر چیز زودتر با پاسخ دادنشون در حد اقتدار انجام وظیفه کرده باشید. همچنین برای کسب اطلاعات بیشتر پیرامون معرفت نوبالیسم مدرن، آثار، کتب و دوره‌های آموزشی مربوطه میتونید ما رو در شبکه‌های اجتماعی که لینکشون تو بخش توضیحات همین ویدیو قرار داره دنبال بفرمایید. به امید دیداری دوباره، باشد که در مسیر هوش پایدار بمونید.